این یکی از وظیفه‌های رهبران از رهبری دولت سر کرده. تمام زینه‌های خدمتچیان دولتی، تمام صاحبکاران، هر یک فردی باننگ ناموسی ملت تاجیک است که ما در وطنمان، در زادگاهمان وارد کنیم چی امکانیتی که داریم، تکنولوژی حاضر زمان و بنیاد کنیم جایهای کاری نو برای شهروندانمان. ما نگذاریم که مردم ما محتاج به دیگران شوند. نگذاریم. ما ننگ و ناموس داریم. ما نمیگذاریم که عزت نفس ملت تاریخ رسند. برای ناموس داشتن مانده. من میفهمم این مشکلی ها موقتی هستند. یک باره همه این را پسی سر کردن بسیار دشوار است، لیکن میکنیم. انشاءالله آینده دوشنبه تاجیکستان درخشان است. روزهای بسیار سخت سنگین را پسی سر کردن، من روزهای پیشتر تاکید کرده بودم دایر به این موضوع. لیکن ملت تاجیک کشته نشد. تاجیک ماند، زنده ماند، رشد کرد، رشد میکند. شما خوب شاهد هستین در چه حال قرار داشت و مثل یک خاک توده و امروز بینید باز هم آباد کردن در کار، ادامه دادن نمانده، بگذارد بر نسل‌های آینده میراث مانند، آموزند، گذشته خود را فراموش نکنند. دیروز در شهر باستانی است روشن قصر فرهنگی با شکوه برای هزار جای نشست با صنعت بلند معماری ملی بنیاد گشت، تحفه بهترین برای مردم. و در چهارمین فرهنگی وقتی کسی دیده باشد شما بیشتر امروز هم می آشنا پیدا. اینقدر ملت تاجیک اینقدر فرهنگی بای و غنی دارد، این سر لباس های ملی که دارد، اینقدر صنعتی بلند والای ملی دارد، چرا ما ناشکری میکنیم؟ برای چی؟ برعکس احیا کنیم، ایجاد کنیم. از ازل ملت تاجیک ملتی فرهنگی بود، ملتی فرهنگی است، با فرهنگ خودش، با زبان خودش، با علم خودش، با معرفت بلند خودش، ملتی تمدن ساز و تمدن آفر از تاریخ بیش از 6000 سال تا امروز از همه سختی و سنگی های تاریخ گذشته آمده رسیده است. و این بعد ما باید نسل امروز هم کلان سالان و هم نوسان و جوانان این را آموزیم، رعایت نماییم و به جهانیان معرفی سازیم که ما کی هستیم. مردم آریایی تبار خودش در تاریخ در دنیا یک ملتی بنیاد هم فرهنگی و زیباترین مردم دنیا به شمار می رود.